سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه دل وسترو 1520 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتری رو از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه برق داخل مادربرد وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار من دستگاه رو برمیگردونم و باتری رو از دستگاه خارج میکنم. به این صورت رم ما در این قسمت قرار داره که من ابتدا درب قابو باز میکنم. رم این مدل دستگاه رم DDR2 هستش که در پایان این ویدیو نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب درب قاب رو باز میکنم. خب با فشار دست ابتدا زبونه ها رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اون رو داخل شیار قرار میدیم و به سمت پایین فشار میدیم. خب من الان میتونم رم جدیدم رو جایگزین کنم. حالا طبق ادامه ویدیو این کالا رو خریداری کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.